از شخصیت‌هایی که در حد قهرمان بود سموایز گمجیه که در برابر حلقه یگانه مقاومت میکرد. ولی راز این قدرت از کجا میاد؟ بریم برای جواب این سوال. Mr. Frodo's not going anywhere without me. فرودو بگینز هر چقدر تلاش میکرد نمیتونست دوست سرسختش سموایز گمجی رو از همراه شدن با خودش منصرف کنه. اونا در نهایت ماها با هم سفر کردن و سم تقریبا تمام اون زمان رو در نزدیکی حلقه یگانه بود. با این حال در طول سفرشون به موردور سم در برابر اصرار برای گرفتن حلقه یگانه از فرودو مقاومت کرد. اما سم در نهایت حلقه یگانه را گرفت، ولی نه از روی خواسته خودش. پس از برخورد فرودو با عنکبوت بزرگ یعنی شلوغ، سم به اشتباه معتقد بود که اون با نیش سمی شلوغ کشته شده. حتی یه بخشی از سم میخواست به خونه برگرده، اما دلیل تشکیل شورای الرون رو در وهله اول به یاد آورد. اطمینان از نابودی حلقه یگانه، یعنی بدون توجه به هر اتفاقی. سم میدونست که فرودو میخواد مأموریت رو به جای اون تموم کنه. بنابراین فرودو با دلی سنگین حلقه یگانه رو با زنجیر گردنش انداخت. برخلاف فیلم ارباب حلقه ها بازگشت پادشاه اثر پیتر جکسون، فرودو گهگاه حلقه رو داخل انگشتش میکرد که گاندالف در اوایل داستان در مورد این کار به فرودو هشدار داده بود. اما حتی زمانی که سم حلقه یگانه رو دستش کرد تونست در برابر کشش اون مقاومت کنه و بعداً بدون تردید اونو به فرودو واگذار کرد. سم شنید اورک‌ها جسد فرودو رو پیدا کردن ترسید که چه کارهای زشتی ممکنه با اون انجام بدن و بلافاصله حلقه یگانه رو از ذهن خودش دور کرد. تالکین نوشت اون مأموریت و همه تصمیماتش رو دور انداخت و ترس و تردیدها رو کنار زد. اون حالا میدونست که جای اون کجاست و کجا بوده، هرچند مشخص نبود که در اونجا چه کاری میتونه انجام بده. وقتی که اورک‌ها رو دنبال میکرد متوجه شد که زهر شلوغ فقط فرودو رو فلج کرد و فرودو هنوز زنده است. این مورد باعث شد انگیزه پیدا کنه و قسم خورد فرودو را از برج سریت اونگول نجات خواهد داد، حتی اگر به معنای قربانی کردن خودش یا حلقه یگانه باشه. اون امیدوار بود که اعضای شورای الرون اونو به خاطر اولویت دادن به زندگی فرودو بر مأموریت ببخشن. سم معتقد بود که چنین افراد خردمندی میتونستن پیش بینی کنن که چنین خواهد کرد. در فصل سریت اونگول در بازگشت پادشاه سم شروع به احساس تاثیر حلقه یگانه تو خودش میکنه. اون دوباره حلقه رو داخل انگشت خودش کرد و این بار بدون هیچ هدف مشخصی این کار رو انجام داد، چون هیچ اورکی تو اون نزدیکی وجود نداشت، ولی هنوز شدت سوزش چشم ساورون رو احساس میکرد.
اما همچنین به مزایایی که حلقه یگانه بهش ارائه میکرد مثل افزایش شنوایی توجه داشت. اون میتونست بگه تو بالای برج سیریس اونگول بین شاگرات و گورباگ درگیری رخ داده. دست کردن حلقه یگانه اونو ناراحت میکرد، اما کمتر از قبل، که اولین گام در مسیر خطرناک به سمت نوعی وسواس بود که قبل از ارباب حلقه ها ذهن گالومو درگیر کرده بود. با این حال اراده سم برای نجات فرودو حواسش رو جمع نگه داشت. رفاقتش نسبت به فرودو فراتر از همه افکار دیگه ای بودش. اون از حلقه استفاده کرد، حرکت کرد با پیشبینی عمیقی از خطری که پیش روش بود. این آخرین باری بود که سم از حلقه یگانه استفاده میکرد، اما اون باید یه بار دیگه بر تاثیر حلقه یگانه غلبه میکرد. وقتی که اون کوه نابودی رو در دوردست دید، ناگهان قدرت حلقه یگانه افزایش پیدا کرد و نسبت به آتش‌هایی که مدت‌ها پیش اونو به وجود آورده بود واکنش نشون داد. این به سم چشم‌اندازی از قدرت باور نکردنی داد که میتونست بهش بده. سم خودش رو دید که شمشیری شعله‌ور در دست داره و ارتش عظیمی رو از طریق مردور هدایت میکنه تا برج بارادور سارون رو سرنگون کنه. حلقه یگانه هم عشق سم به باغبونی رو فهمیده بود و این بهش نشون داد که میتونه زمین تاریک و آتشفشانی مردور رو به مزارع آفتابی از گلها و درختان میوه تبدیل کنه. تالکین در این باره نوشت اون فقط با حلقه یگانه رو برمی داشت و برای خودش ادعا میکرد و همه اینها میتونست باشه، اما باز هم سم در برابر وسوسه شیطانی مقاومت کرد. اون شجاعانه از برج سیریس اونگول عبور کرد و بدون هیچ کمکی از حلقه یگانه فرودو رو نجات داد. تالکین مقاومت سم در برابر حلقه یگانه را به دو عامل اصلی نسبت داد. تو لحظات حساس و عجیب علاقه اون به اربابش فرودو بود که بیشتر بهش کمک کرد تا اونو ثابت قدم نگه داره، اما همچنین در اعماق وجودش هنوز حس هابیتی سادهش تسخیر نشده بود. در نهایت بزرگترین آرزوی سم شکست دادن سارون یا تبدیل مردور به بهشت نبود. اون فقط بهترین چیزها رو برای فرودو میخواست و این به معنای نادیده گرفتن وسوسه های حلقه یگانه بود. مانند بسیاری از هابیت‌ها اون سبک زندگی ساده‌ای داشت. تالکین توضیح داد که یه باغ کوچیک، یه باغبان آزاد تمام چیزی بود که سم برای شاد بودن بهش نیاز داشت. علاوه بر این سم میدونست که اگر ادعای حلقه یگانه را داشته باشه به احتمال زیاد سارون اونو خواهد کشت. در سرتاسر ارباب حلقه ها سم خودش رو یه جنگجوی توانا نشون داد، اما یه جنگجوی آموزش دیده نبود و حلقه یگانه اونو شکست ناپذیر نکرده بود. حتی ایسیلدور در حالی که حلقه را حمل میکرد جون خودش رو به دست گروهی از اورکا از دست داده بود. بعضی از عوامل خارجی سم را از تسلیم شدن در برابر فساد حلقه باز داشتن. مهمتر از همه این بود که اون حلقه رو کمتر از 2 روز حمل کرد. وقت اونو نداشت که بدن روح خودش رو مثل سایر حمل کننده های حلقه فرسوده کنه. در ضمن حلقه احتمالاً از سم میخواست که اونو به فرودو پس بده. حلقه یگانه اراده‌ای برای خودش داشت و آرزوش این بود پیش اربابش برگرده. همیشه شخصیت‌هایی مثل سموایز گمجی باعث میشه که یه بار دیگه با آدم ثابت بشه که داشتن اراده و وفاداری چه اتفاقات خوبی میتونه برای آدم رقم بزنه. امیدوارم شما هم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. دوستتون دارم. خداحافظ.